مسعود چوبو بین طالبی خونخوار چی کار کرد. حیوان چوگش مردم تاجیک شکار کرد. نه رحم که زی پیر دارد و نه ترس به تقدیر. بین ملک خراسان همه خانه خراب کرد. مسعود چوبین طالب حیوان چیکار کرد. اسلام بگفت خانه زی آن خویش خراب کرد. طفل را که چو زد نیزه بکرد پاره چو وحشی. خون ریخت به خاک مردم بیچاره نشان کرد. مسعود که تو بین منزل آباد نمانده است. در خاک تو این طالب پشتونی مزار کرد. چون بود خراسان ز قدیم کشور تاجیک. این نام عزیز چون که ز دل ما نهان کرد. مسعود نماند مثل تو چون شیر ز پنجشیر. طالب بشد صاحب این ملک که دعوا کرد. امروز که نآید چو به گوش نعره ز شیران. طالب که همه تاجیک کشت تا به فغان کرد.